نام خدا. سلام عرض می کنم خدمت شما عزیزان. ما خوشحالم خدمت شما عرض کنم که رسیدیم به دوره هشتم کلاس اقتصاد کلان و به انتهای کتاب آقای منکیو و کتاب آقای بلانچارد. در این دوره بنا داریم که دو فصل کتاب آقای منکیو رو با هم مرور کنیم و پس از اون هم چهار فصل کتاب آقای بلانچارد. و تبریک میگم از همینجا خدمت شما عزیزان که ما با همکاری همدیگه و با دلگرمی که شما دادید و پشتکاری که داشتید تقریبا موفق شدیم که هر دو کتاب رو به طور موازی مرور کنیم و به پایان برسونیم و این واقعا قدم بزرگی هست و مطمئنم که در آینده از مطالبی که در کلاس فرا گرفتید رضایت خواهید داشت. شاید در کوتاه مدت به نظر نرسه، به نظر شما نیاد که چقدر این مسیری که طی کردید مهم بوده و چه موفقیت بزرگی بوده، ولی بعدها مثلا در سرمایه گذاری های شخصی که انجام میدید یا در محیط کارتون، من مطمئنم که مطالب این کتاب، این دو کتاب تأثیر ویژه خواهد گذاشت بر شما. شما الان موفق شدید که با بالاترین کیفیت، یعنی حتی بهتر از بهترین دانشگاه های دنیا، یکی از 10 یا 12 درس دوره های MBA دانشگاه اول دنیا رو طی کنید. دقت می‌فرمایید، البته با ساعت حدوداً 2 برابر، شاید بیش از 2 برابر، و این بسیار بسیار ارزشمند هست و خیلی به شما کمک میکنه که در کارتون هم موفق باشید، همونطور که خدمتتون عرض کردم. بسیار خب، در فصل 18 که یکی از فصل هایی هست که ما کل مطالبی که قبلا خوندیم رو دوباره به یک نحوی مرور خواهیم کرد، در عمل مرور خواهیم کرد، ما میپردازیم به سیستم مالی یا The Financial System، Opportunities and Dangers، فرصت ها و تهدید ها. البته تهدید میشه Threats، Dangers یعنی خطرها، فرصت ها و خطرها. آقای منکیو خیلی تأکید داره در این فصل روی Financial Crisis. این یکی از فصل هایی که بعدها به کتاب اضافه شده، در ویرایش های پیشین کتاب نبوده است. مطالب بسیار مفیدی در این کتاب ما داریم. کتاب به 3 بخش تقسیم میشه، ببخشید، فصل به 3 بخش تقسیم میشه. در فصل اول درباره عملکردهایی که یک سیستم مالی سالم انجام میدهد صحبت میکنیم، بعد درباره ویژگی های مشترک بحران های مالی و سپس درباره سیاست های دولت برای کاهش یا جلوگیری از بحران ها صحبت میکنیم. مسئله بحران‌های مالی در کشورهای پیشرفته مسئله بسیار مهمی هست و در کشور ما هم این مسئله میتونه مهم باشه، ولی در کشور ما به نظر من آنچه که اولویت داره و باید هرچه سریعتر بهش پرداخته بشه در واقع مسئله تورم هست. خب، صحبت اول این هست که سیستم مالی چه وظایفی را انجام میدهد یا چه وظایفی بر عهده سیستم مالی هست. این کلاس ما یک کلاس اینتراکتیو هست. شما 2 دقیقه فرصت دارید که به 2 یا 3 عملکرد سیستم مالی فکر کنید که تأثیری که سیستم مالی میگذاره. سیستم مالی یعنی کل فاینانشال اینترمدیاریز، شامل بانک و بورس و بازار سرمایه و بازار پول، بازار اوراق، بازار سهام، همه اینها رو با هم دیگه در نظر میگیریم، تحت عنوان سیستم مالی میشناسیم. به نظر شما سیستم مالی چه تأثیری خواهد داشت؟ شما 2 دقیقه فرصت دارید، لطفاً در چت بنویسید ولی انتر رو لطفاً نزنید. ما اینجا 3 تا کویز به این صورت داریم، 3 بار به شما فرصت داده میشه که در مورد سیستم مالی صحبت بفرمایید، در مورد سیستم مالی اظهار نظر کنید، در مورد بحران اظهار نظر کنید، در مورد سیستم مالی اظهار نظر کنید. خب دوستان، وقت تموم شد، لطفاً انتر بزنید مطالبی رو که نوشتید. تأمین مالی برای توسعه در بخش‌های مختلف، به خصوص بخش تولید. آقای نوروزی کاملا درست می‌فرماند. اینکه به خصوصتون رو بنده قبول ندارم آقای نوروزی، ولی عذر می‌خوام که قبول ندارم، چون من تفاوتی بین بخش تولید و بخش خدمات و بخش کشاورزی نمی‌بینم و به خصوص که در بسیاری مواقع بخش خدمات رو محرک سایر بخش‌های اقتصاد می‌دونم. دقت می‌فرمایید، البته روی میشه بحث کرد. دماسنج اقتصاد هست آقای جعفری فرمودند، ماشاءالله آقای جعفری خیلی در واقع تو ده پوینت. تسهیل معاملات مالی هست، احسنت بر شما. تأمین مالی اقدامات اقتصادی، باریکلا، همونطور که آقای نوروزی گفته بودن، تبادل پسنداز و مصرف بین افراد، بله شاید آقای
جعفری قبلش این فصل خوندند، تأمین مالی دولت، ماشاءالله ماشاءالله، تسهیل پرداختها، مدیریت ریسک، واسطه گری بهینه، آفرین آقای ندایی، ماشاءالله. سیستم مالی اساس بودجه هر کشوری است، اساس بودجه ریزی هر کشوری است و تناسب آن میتواند به شکوفایی اقتصاد کشور بیانجامد. احسنت آقای باختر، ای کاش توضیح میدادید که منظورتون از بودجه هم بخش دولتی هم بخش خصوصی، تنظیم کننده عرضه و تقاضا در سیکل های تجاری. بله بله آقای کیخا، تنظیم نرخ بهره، تنظیم نرخ ارز، در نتیجه تنظیم تولید و میزان بیکاری. بله آقای میرزایی کاملا درست میفرمایید، منتها ما کارکردها رو گفتیم، یعنی چه کاری در جامعه انجام میده. یعنی ببینید، این در واقع تنظیم نرخ رو سیاستگزار انجام میده، سیستم مالی که سیاستگزار اعمال سیاست میکند چه کاری انجام میده؟ خب مشخصا تأمین مالی پروژه ها رو انجام میده دیگه، یکی از مهمتریناش این مسئله هست. آقای باباپور گفتن که جهت‌دهی بر سرمایه گذاری، رشد اقتصادی، پیشبینی پذیری اقتصاد، جهت شناخت دوره های رونق و رکود، تعیین نرخ بهره، باریکالله، کمک از سرمایه گذاری، کمک به سرمایه گذاری، کاملا درست، خیلی خیلی عالی بود، دست شما درد نکنه. خب دوستان، پاسخهایی که دادید چون خیلی نزدیک بود به مطالبی که در این فصل ما تحت بررسی قرار میدیم، من خیلی سریعتر عبور میکنم و این نشانه اینه که خدا را شکر شما واقعا روی مطلب سوار هستید و تسلط دارید. آنچه سیستم مالی انجام میدهد، هم سوالی بود که الان ما پرسیدیم. اولیش تأمین مالی و سرمایه گذاری که بسیاری از دوستان اشاره کردند. سیستم مالی به هدایت وجوه میپردازد. الان هدایت اعتبار و هدایت نقدینگی و این بحثا هم شما شنیدید، درسته؟ خب ببینید، مسئله این هست که هدایت انجام میشه، هدایت پسندازکنندگان معمولا خانوارهایی هستند که درآمدی دارند که نیاز به خرج کردن فوری ندارند، هرچند که همه نیاز به خرج کردن فوری دارند ولی ترجیح میدهند که به آینده موکول کنند، چون آینده مشخص نیست، چون وضعیتشون در آینده مشخص نخواهد بود. این پسندازکنندگان وجوهی رو پسنداز میکنند. یک نظریه هم هست که این وجوه پسنداز شده رو به سرمایه گذاران میدهند، منتقل میکنند. این وسط ما فاینانشال اینترمدیریز یا واسطه گران مالی رو داریم. واسطه گران مالی مثل بانک، مثلا کارگزاری ها، مثل بورس، مثل بازار سرمایه، اینها واسطه هایی هستند که پسنداز کنندگان رو به سرمایه گذاران تبدیل میکنند، این مسیر رو هموار میکنند. این مسئله اصلی هست که سیستم مالی انجام میده. دوستان عزیز، خاطرتون هست که تئوری که ما در این بازار بین پسنداز کنندگان و سرمایه گذاران در نظر می گرفتیم، اسم این تئوری چه بود؟ بین پسنداز کنندگان و سرمایه گذاران ارتباطی شکل می گیره، یک بازاری تشکیل میشه و این بازار به تعادل می رسه. اسم این تئوری چه بود؟ نظریه وجوه وام دادنی. دقیق فرمودید، این مسئله خاصی بود که اگر خاطرتون باشه ما یک جای خاص این رو مطرح کردیم. چرا مطرح کردیم؟ برای اینکه ممکنه شما عرضه و تقاضایی برای پول داشته باشید، ممکنه عرضه و تقاضایی برای وجوه وامدادنی داشته باشید. Loanable funds. The theory of loanable funds. خاطرتون هست وجوه وامدادنی؟ ما میایم تمایز قائل میشیم بین پول که ابزار مبادله است و وجوه وامدادنی. و یک که اون شکل پول داره، واحد پول داره، ولی این دوتا یکی نیستند. شما یک پولی احتیاج داری که داخل جیبت باشه که به مصرف روزانه برسونی، به مبادلات روزانه بپردازی. یک پولی هم احتیاج داریم که چیکار کنیم دوستان؟ که سرپس انداز کنیم و سرمایه گذاری کنیم. من اگر بخوام یک مقداری roughly speaking، یعنی خیلی علمی نخوام صحبت کنم، ایزه بدید اینجوری خدمت شما صحبت کنم، این دقیق نیست ها، یه وقتی مشکلی ایجاد نشه، ولی اجازه بده اینجوری صحبت کنم که نظریه عرضه و تقاضای پول به اون بخش پول در نقدینگی توجه میکنه، بخش پول در نقدینگی. نظریه لونبل فاندز به اون بخش شبه پول در نقدینگی توجه میکنه. دقت میفرمایید، شبه پول در نقدینگی، در عرضه و تقاضای شبه پول و تسهیلات و پسنداز، یک بحث، عرضه و تقاضای پول به عنوان ابزار مبادله بحث دیگری است. اینا هر دو شما در این دوره مورد توجه قرار دادیم. سرمایه گذاران چی کار میکنن؟ سرمایه گذاران تأمین مالی پروژه های سرمایه گذاری رو انجام میدن.
خب همینجا پیچیدگی حالا آغاز میشه که ما میبینیم بسیاری از بحرانهای مالی از همین روابط، از همین نظام و سیستم مالی که الان تعریف کردیم به وجود میاد. پس سیستم مالی نهادهایی در اقتصاد هستند که جریان وجوه بین پسنداز و سرمایه پسنداز کنندگان و سرمایه گذاران را تسهیل می کنند. سیستم مالی نهادهایی هستند در اقتصاد هستند که جریان وجوه بین پسنداز کنندگان و سرمایه گذاران را تسهیل می کنند. سیستم های مالی شامل دو بخش هستند. یکی بازارهای مالی هستند، به طور مشخص بازار سهام، که از طریق آن خانوارها به طور مستقیم منابع مالی را برای سرمایه گذاری فراهم می کنند. این که شما برید به یک کارگزاری پولی بدهید که برای شما فلان سهم رو بخره یا فلان اوراق رو بخره، ما این رو تا حدی سرمایه گذاری مستقیم خانوار میدونیم. یا اینکه خانوارهای متمکن و پولدار وام میدهند به سایر افراد، به ویژه بعضی وقتا وام میدهند به بانک ها. نمیدونم اطلاع دارید یا نه، چند روز پیش نفر برای من صحبت میکرد، میگفت که شاید شما باورت نشه، فردی هست که مثلا در کشورهای دیگر وام میده به بانک ها. گفتم باورم میشه، خود من شاگردی داشتم که برای مجموعه کار میکرد که این مجموعه کارش این بود که به بانک ها وام بدهد و این فرد رو استخدام کرده بودن. ماشاءالله، شاید بگم عرض کنم خدمت شما، بعد از شما بهترین شاگردی بود که من در طول سالها حداقل در دبی داشتم. ایشون در واقع بانک انالیست بود و خیلی خوب ما حرفهای همدیگر رو متوجه میشدیم و من تاسف میخورم که ارتباطم با ایشون از دست دادم و اسم ایشون رو یادم نمیاد. ایشون مصری بودند و بسیار بسیار متبحر بودند در ارزیابی بانکی. اگر هم شما کسی رو در ایران میشناسید که در شرکت‌های تأمین سرمایه، در کارگزاری‌ها یا در نهادهای مالی دیگر در زمینه تحلیل بانک کار میکنه، لطفاً به من بفرمایید، چون من میخوام یک دوره‌ای رو برگزار کنم و اگر افرادی باشند که به من کمک کنند، امکان داره که من این دوره رو برگزار کنم، اگر نه که هیچ. بعد مسئله دوم این هست که حالا اگر شما مستقیم سهام خریدید یا مستقیم اوراق خریدید، تحت عنوان سرمایه گذاری مستقیم شناخته میشه. اگر رفتید از طریق سبد سهام خریدید، از طریق صندوق سهام خریدید، از طریق صندوق‌های پوششی یا هج فاند سرمایه گذاری کردید، اینها رو در واقع سرمایه گذاری غیر مستقیم در نظر میگیرند و اون نهادهایی رو که این سرمایه گذاری غیر مستقیم رو انجام میدهند واسطه های مالی میدانند. این تفاوتش در چیه؟ وقتی شما سرمایه گذاری مستقیم میکنید، همون رو به دست میارید، یعنی دقیقا اون سهم رو خریداری کردید. وقتی سرمایه گذاری از طریق واسطه های مالی انجام میدید، asset transformation هم در واقع اتفاق میفته. asset transformation یعنی ماهیت ریسک و بازده اون دارایی زیرینی که در سرمایه گذاری شده تغییر میکنه. مثلا صندوقی میره در مثلا 50 تا سهام سرمایه گذاری میکنه، ریسک صندوق حاصل ریسک 50 تا سهم زیر مجموعه است. بنابراین دیگه اینطور نیست که ریسک یک سهم خاص به شدت تاثیر بگذاره روی ریسک صندوق. دقیق میفرمایید، یا شما یک حساب پسنداز باز میکنید، بانک از طرف شما تسهیلات ارائه میده به دیگران. خب اینکه بانک از طرف شما تسهیلات ارائه بده، در واقع ریسک و بازده اون تسهیلات با ریسک و بازده پسنداز شما در بانک بسیار بسیار متفاوته. تقریبا میتونید ادعا کنید که سرمایه گذاری سپرده گذاری که در بانک انجام میدهید بدون ریسک است، ولی به همین دلیل هم شما بازده بسیار کمتری رو باید دریافت کنید. دقیق فرمایید، چون ریسک کمتری رو متحمل شدید، چون بانک و حاکمیت ریسک شما رو پوشش داده. استاد، منظور سرمایه گذاری در ارز اولیه هاست؟ خیر، منظورم سرمایه گذاری در ارز اولیه ها نیست. چه شما در ارز اولیه سرمایه گذاری کنید، چه در بازار بورس سرمایه گذاری کنید، وقتی مستقیم سهام رو میخرید تحت عنوان سرمایه گذاری مستقیم شناخته میشه. ولی اگر از طریق صندوق در ارز اولیه شرکت کردید، مثل الان که بنا اساسا ارز اولیه ها رو به صندوق ها بدهند، اگر از طریق صندوق ارز اولیه ها رو انجام دادید یا از طریق سبد انجام دادی، حالا چه در ارز اولیه شرکت کردید، چه در بازار سهام، در بازار ثانویه سهام خرید فروش کردید، هیچ فرقی نمی‌کنه. این سرمایه‌گذاری غیر مستقیم به حساب میاد. بله، هر دوش هست دیگه آقای کیخواه، هم صندوق‌های صدوری ابطالی هست، هم ETF هست. هر دوش از نوع سرمایه‌گذاری غیر مستقیم به حساب میاد و واسطه مالی این وسط است. یک وقت واسطه مالی صندوق هست، یک وقت واسطه مالی ETF است که نوع خاص صندوق هست
که در بازار بورس خودش خود سهام خود همین صندوق مورد معامله قرار میگیرد. به هر حال سهام ETF رو میخرید، متفاوت هست ریسک و بازدهش نسبت به دارایی زیرین نسبت به اون سبدی که ETF رفته خریداری کرده، احتمالا ریسک پایین تری خواهد داشت. واسطه های مالی مانند بانک ها یا صندوق های سرمایه گذاری مشترک که از طریق آنها خانوارها به طور غیر مستقیم وجوهی را برای سرمایه گذاری تأمین می کنند. بسیار خوب، تا اینجا خوبه دیگه، خیلی راحت بود تا اینجا. خب مسئله تأمین مالی سرمایه گذاری میتونه از طریق تأمین مالی بدهی باشه، یعنی فروش اوراق قرضه. حالا این اوراق قرضه را هم دولت میتونه منتشر بکنه، هم بخش خصوصی میتونه منتشر کنه. بله آقای کیخان نوشتن صندوق ها هم از درآمد ثابت و سهامی و مختلط و خاص و کالایی. بله بله و سکتور فاند هم شما البته میتونستید بفرمایید. سکتور فاند رو قرار بورس به وجود بیاره، من خودم برنامه داشتم که اولین سکتور فاند های ایران رو تأسیس کنیم، ولی خب عده و عده متاسفانه محدود هست. اگر فکر میکنید، اگر کسی رو میشناسید که علاقمند باشه به ایجاد سکتور فاند، لطفا به من بعدا پیام بدید که ما انشالله این رو ببریم جلو با دوستانی که هستند. خب حالا ببینید، اونجا ما در مورد سهام صحبت کردیم. اوراق قرضه نشان دهنده وامی است که از طرف دارنده اوراق به شرکت میرسد. خیلی راحت، وقتی شما اوراق قرضه میخرید دارید وام میدید به شرکت، بعداً شرکت موظف است که وام شما را بازگرداند. اوراق قرضه ممکنه که تخفیفی باشه، یعنی قیمتی کمتر از قیمت سررسید با شما الان حساب کنن. شما پرداخت مثلا 90 هزار تومان الان پرداخت کنید، بعداً 100 هزار تومان دریافت کنید تو 6 ماه. بعد میگیم 10 هزار تومان شما در واقع سودتون هست که میتونید 10 هزار رو روی 90 هزار تومان در نظر بگیرید، میشه مثلا 11% برای 6 ماه، ضرب در 2 میکنید میشه 22% برای 1 سال. یا تخفیفی اوراق رو میفروشند، یا اوراق کوپن دار هستند، مثلا اوراق 2 ساله، 5 ساله، 10 ساله، 30 ساله، اوراق نامحدود، اوراق 99 ساله که خیلی مشهور، اوراق مثلا والت دیسنی که 99 ساله بود که منتشر شد. این اوراق هم میتونید شما منتشر کنید، منتها در سررسیدا که معمولا سررسیدا 6 ماهه هستند، بعضی وقتا کوارترلی هستند یعنی فصلی هستند، بعضی وقتا سالانه هستند، ولی معمولا 6 ماه، هر 6 ماه یک بار یک سودی رو شما دریافت میکنید. در انتهای دوره هم سود رو دریافت میکنید، هم ارزش اسمی اون اوراق رو که از روز اول مشخص است که مثلا بعد از 30 سال چه مقدار اوراق قرار هست شما دریافت کنید. تأمین مالی سهام، فروش سهام برای جمع‌آوری سرمایه برای سرمایه گذاری. عرض کردم یا تأمین مالی از طریق بدهی صورت میگیره یا تأمین مالی سهام صورت میگیره. یک برگه سهام نشان دهنده، خب برگه سهام نشان دهنده چیه؟ نشان دهنده ادعای مالکیت سهامدار در شرکت است. تأمین مالی سرمایه گذاری واسطه های مالی وجوه را از پس انداز کنندگان میپذیرند و آنها را به سرمایه گذاران هدایت میکنند. خیلی راحت مشخصه، به عنوان مثال بانک ها از خانوارها سپرده میپذیرند و به بانک ها وام میدهند. مثال های دیگر صندوق های سرمایه گذاری مشترک، همین صندوق هایی که تو بورس ایران داریم، یا صندوق های بازنشستگی و شرکت های بیمه، و البته میتونیم هج فاند ها را مثلا در نظر بگیریم، پرایوت اکوئیتی فاند را هم در نظر بگیریم. حالا در این دوره در ادامه صحبت خواهد شد. خب مثلا اینجاست که بسیاری از مردم ریسکوریز هستند، با فرض یک ثانیه شرایط آنها از بی اطمینانی بیزارند. اگر دو تا پروژه بهشون معرفی کنید، یکی ریسک نداشته باشه یکی ریسک داشته باشه، اگر بازدهش یکی باشه حتما افراد بدون ریسک رو انتخاب میکنند. پس با فرض یک ثانیه شرایط مردم از بی اطمینانی و ریسک بیزار هستند. سیستم مالی به افراد امکان میدهد ریسک های زیر را به اشتراک بگذارند. این اصلاح بشه امکان میدهد. سیستم مالی به افراد امکان میدهد ریسک های زیر را به اشتراک بگذارند. کدوم ریسک ها رو؟ سرمایه گذاران میتوانند ریسک شکست پروژه هایشان را با پسنداز کنندگانی که وجوه را فراهم میکنند تقسیم کنند. سوال اینجاست، اگر مثلا بانک ها قدرت زیادی دارند که خلق پول کنند که تحصیلات در اختیار یک مؤسسه قرار بدهند، چرا افراد دیگر رو شریک میکنند؟ پاسخ این هست که چون میخوان ریسک رو تقسیم کنند. این ریسک شیرینگ خیلی مهمه، در مخصوصا در پروژه های بزرگ، به خصوص در پروژه های نفتی مثلا، که پروژه های پتروشیمی، که اینها پروژه هایی هستند که سرمایه گذاری سنگین احتیاج دارند و معمولا کنسرسیوم تشکیل میشه از چند بانک و همزمان چند بانک مشارکت میکنند در این پروژه ها.
پسنداز کنندگان ممکن است مایل باشند این ریسک‌ها را در مقابل چشم‌انداز بازدهی بالاتر نسبت به آنچه در غیر این صورت می توانستند به دست آورند بپذیرند. پس چی میشه؟ پسنداز کنندگان هم مثلا میرن در بانک سرمایه گذاری میکنن 2% سود میگیرن، بعد میبینن اگر در پروژه سرمایه گذاری کنن ممکنه سالی 20% سود بگیرن، منتها ریسک بالاتری هم داره. در خیلی مواقع پسنداز کنندگان حاضر میشوند ریسک رو بپذیرن چون به دنبال بازده بالاتر هستند. بسیاری از مردم ریسکوریز یا ریسک اورس هستند، به عبارت دیگر آنها از بی‌اطمینانی بیزارند. خب نکته بعدی که باید در نظر بگیریم، سیستم مالی به افراد امکان میدهد ریسک‌های زیر را به اشتراک بگذارند. ریسک دومی که به اشتراک می‌گذارند اینطوری هست: پس انداز کنندگان می‌توانند ریسک را از طریق متنوع سازی دارایی‌ها کاهش دهند، ارائه وجوه به بسیاری از سرمایه‌گذاران مختلف با دارایی‌های نامرتبط. خب پس اینجا ما داریم چی می‌گیم؟ این نکته اصلی که ما داریم مطرح می‌کنیم، الان اومدیم شماره 2. ببینید شماره 1 تموم شد. نکته اول این بود که مؤسسات در واقع واسطه‌گر مالی به وجود می آیند تا چه کنند؟ بفرمایید. تا تأمین مالی پروژه ها را انجام بدهند، ولی همزمان بجز تأمین مالی پروژه ها ریسک رو هم تقسیم می کنند، دارایی ها رو متنوع می کنند، از این طریق مقدار ریسکی که به سرمایه گذار می رسه کاهش پیدا می کنه. پس با متنوع سازی دارایی ها می توانند ریسک ویژه رو کاهش دهند. دوستان عزیز، یک اصطلاح اینجا هست که بسیار بسیار مهمه در علم فایننس و اقتصاد به نام ایدیوسینکراتیک ریسک. ایدیوسینکراتیک ریسک یعنی ایدیوسینکراتیک ریسک یعنی ریسکی که بین مشاغل مختلف، بین شرکت‌های مختلف به خاطر شرایط ویژه اون شرکت در واقع سرمایه‌گذار متحمل میشه. ریسک ویژه یا ریسک خاص شناخته میشه، یا بهتر بود میگفتیم ریسک ویژه شرکت، ریسک خاص شرکت. پس ریسک های خاصی هر شرکت داره، با متنوع سازی این ریسک های خاص خونسا خواهند شد. بنابراین با متنوع سازی ما به شرایطی میرسیم که این ریسک های خاص پرداخت، که این ریسک های خاص در واقع حذف میشوند. آیا اگر شما پورتفوی خودتون رو خیلی متنوع کردید کاملا بدون ریسک می شود؟ دوستان پاسخ این سوال رو بدید، آیا کاملا بدون ریسک میشه یا نه؟ نه آقای کیخار، ریسک ویژه کامل حذف میشه. نام دیگر ریسک ویژه همین ریسک قابل حذف است، ریسک قابل در واقع مدیریت هست. ریسک سیستماتیک ریسکی هست که با متنوع سازی حذف نمی شود. خب این نکته مهمی بود که جایزه نوبل براش گرفتم. من یه بارم سر کلاس، حالا یا این کلاس بود یا کلاس دیگری، خدمت برخی از دوستان عرض کردم که ببینید برای ریسک سیستماتیک افراد حاضرن پول پرداخت کنند، یعنی در ریسک سیستماتیک رو که دریافت می کنند افرادی حاضرن بازده به شما بدهند که شما ریسک سیستماتیک رو دریافت کرده اید. برای ریسک غیر سیستماتیک یا ریسک ویژه کسی حاضر نیست به شما پول بدهد. دقت فرمودید؟ برای ریسک غیر سیستماتیک یا ریسک ویژه کسی حاضر نیست به شما پول بدهد. مثال زدم خدمت شما قبلا. ببینید شما میخواید برید فرودگاه. راننده تاکسی که شما رو سوار میکنه همیشه یک احتمال تصادفی میده. این احتمال تصادف در دستمزد اون اسنپ اومده. یعنی اسنپی که شما گرفتید که به فرودگاه برید همیشه یک مقداری هزینه برای مثلا بنزین، هزینه برای در واقع تعمیرات و به روز نگهداری اتومبیل و هزینه در واقع دستمزد کارگر و همینجور هزینه احتمالی در واقع تصادفات مطرح است. حالا اگر یک فردی اومد به شما گفت که آقا اسنپ به شما الان برای رسیدن به فرودگاه اسنپ قیمت داده 50 تومن، حالا راننده که میرسه بگه آقا من قیمتم هست 500 تومن به جای 500000 تومن به جای 50000 تومن، میگه چرا؟ میگه برای اینکه من مخزن گاز پشت ماشین هست و احتمالاً این مخزن گاز منفجر بشه. سوال: آیا شما حاضرید 500000 تومن بدید و این ریسک رو بپذیرید؟ خیر،
شما هیچ بهایی برای این ریسک نمی پردازید به راننده. چرا؟ برای اینکه به راحتی می توانید ماشین دیگری بگیرید که اون ماشین ریسک ویژه نداشته باشه. فقط ریسک عادی تصادفات و ریسک های عادی این کسب و کار رو داشته باشه. پس شما سعی می کنید از ریسک ویژه اجتناب کنید و پرداختی برای ریسک ویژه هیچ وقت انجام نمی دهید. همینطور است در بازارهای مالی. اینکه یک کسی بگه که آقا من یک سهامی دارم که خیلی بیشتر از بقیه ریسک داره، چون نوسانات این سهام بیشتر از بقیه هست و غیر مرتبط با بقیه هست، من میخوام بازدهی بالاتر داشته باشم. خب ما چی میگیم؟ ما میگیم بله، بازدهی بالاتر به شما تعلق پیدا میکند، منتها نسبت به ریسک سیستماتیک. دقت فرمودید. یعنی چی؟ یعنی اگر این بازدهی بالاتر در شرایطی که شما پورتفویتون رو متنوع می کنید همچنان به افزایش بازدهی پورتفوی بیانجامد، ما بازدهی احتمالی و انتظاری بالاتر رو با در واقع حاضرین براش پرداخت داشته باشیم. اگر نوسان بالایی این داشته باشه، این دارایی نوسان بالایی داشته باشه، ولی وقتی که داخل یک پورتفوی متنوع این رو قرار میدیم، این نوسانات بالاتر کامل حذف بشه در اون پورتفوی. دقت فرمودید. اینجا دیگه ما تونستیم ریسک رو حذف کنیم، ریسک ویژه رو حذف کنیم، و وقتی ریسک ویژه رو حذف کردیم، برای اون ریسک ویژه دیگه بازدهی بالاتری پرداخت نمی کنیم. این در واقع مسئله ای بود که آقای شارپ و بقیه افرادی که در این زمینه کار کرده بودند برنده جایزه نوبل شدند. یعنی متوجه شدند که بخشی از ریسک رو بازار کاملا ارزش گذاری میکنه، قیمت گذاری میکنه. حالا ضریب شارپ بخشی از اون، همون مدل کپ ام در واقع، بخشی از ریسک رو بازار ارزش مینهد و بازده انتظاری برای اون ریسک در نظر میگیره، بخش دیگر ریسک رو بازار اصلا کاملا نادیده خواهد گرفت، چون از طریق متنوع سازی حذف می شود. پس ریسکی که قابل حذف است ارزش پرداخت بازده رو ندارد. مهمترین روش حذف بخشی از ریسک متنوع سازی خواهد بود. خیلی خوب. این مسئله دومی که بازارهای مالی انجام می دهند. پس در مورد ریسک صحبت کردیم. نکته اول اینه که تأمین مالی پروژه ها از طریق سیستم مالی انجام میشه. نکته دوم این بود که ریسک به اشتراک گذاشته میشه، ریسک تقسیم میشه. و نکته سوم این است که پرداختن به معضل اطلاعات نامتقارن. اطلاعات نامتقارن چیه؟ وضعیتی که در آن یک طرف معامله اطلاعات بیشتری در مورد آن نسبت به طرف دیگر دارد. ای وای من. بسیاری از مشکلاتی که دوستان در کشورهای جهان سوم، مشکلات خیلی زیاده، مسائل اقتصادی خیلی خیلی مشکله، اما دو مسئله است که بیشترین صدمه رو به اقتصادها میزنه. یکیش اطلاعات نامتقارنه. یک طرفی اطلاعاتی داره، طرف دیگر اطلاعات نداره. اون طرفی که اطلاعات داره از اطلاعات خودش حد اکثر استفاده رو میکنه. دقیق میفرمایید، من میدونم این سهام وضعش خراب شده، من میام این سهامو در بازار میفروشم، کسانی که اطلاع ندارن خریداری میکنند. قبول دارید؟ پس این اطلاعات نامتقارن خیلی میتونه منشأ نابرابری و بی‌عدالتی و ناکارایی در اقتصاد باشه. و این دوستانی که بزرگانی که این اطلاعات نامتقارن کار کردن، اتفاقا اینها هم برنده جایزه نوبل شدند. بسیار. نکته دومی هست که خیلی تأثیر داره در اقتصادهای جهان سومی، و تا وقت این مسئله حل نشه فکر نمی کنم که این اقتصاد بتونه نجات پیدا کنه. دوستان عزیز، دومی چی بود؟ Conflict of interest یعنی چی؟ در فارسی میگیم چی؟ آفرین. تعارض منافع یا تضاد منافع. اینکه در بسیاری مسائل شما قیمت دستوری دارید، این تعارض منافع یعنی به نفع یک سری افراد خواهد بود، به ضرر یک سری دیگه از افراد خواهد بود. اینجا یک تقابلی شکل میگیره که این تقابل در نهایت باعث میشه که فساد زیاد بشه، رانت زیاد بشه، قیمت دستوری اتفاق بیفته، پارتی بازی افزایش پیدا کنه،
و موارد متعدد در مورد تعارض منافع یا تضاد منافع رو شما میتونید نام ببرید. مسئله مهمترین مسئله مانع زایی در اقتصاد هست که قرار بود امسال سال مانع زدایی باشه. با همت شما انشالله یک زمانی برسه که ما مانع زدایی در اقتصاد انجام بدیم. یعنی چی مانع زدایی؟ یعنی مجوزها تسهیل بشود. همیشه بین کسانی که داخل یک کسب و کار هستند با تازه واردان تعارض منافع وجود داره، تضاد منافع وجود داره. تا وقتی اینها را حسب نکنید بازارهای شما روان نمی شود. وقتی بازارهای شما روان نشود شما نخواهید توانست در واقع مثلا سیاست گذاری پولی شما موفق نخواهد بود. شما نمی توانید رشد غیر تورمی داشته باشید. هرچه پول نشر می دهید صرف ایجاد تورم می شود، فقط صرف رشد اقتصادی نمی شود. چرا؟ برای اینکه اصلا رشد اقتصادی ممکن نیست. چرا ممکن نیست؟ برای اینکه تازه واردان از بازار منع می شوند، اجازه ورود به بازار پیدا نمی کنند. پس اینو خاطر از من داشته باشید که دو تا مسئله اصلی در اقتصاد هست که اینها خیلی مهمتر از اون حرفایی است که در کشور ما معمولا زده میشه و نمیدونم از اون ادا اطفارا که کره جنوبی نمیدونم چی کار کرد و نمیدونم. بله داشته، منتها هر کشوری، بله داشته آقای ندایی، هر کشوری که پیشرفت کرده تا حدی تونسته فائق بیاد بر موارد متعدد تعارض منافع. من دقیقا نکتم همینه. کشور کره جنوبی کشور فاسدی بود، دقت فرمودید، کشور فاسدی بود کره جنوبی، یک کشور دیکتاتوری بود کره جنوبی. هر روز کشور احسن آقای ندایی کشور جنرال ها بود. هر روز باور کنید من که در واقع دبستان بودم و راهنمایی بودم، هر روز تو اخبار میگفت که تظاهرات در کره جنوبی، دانشجو آمدن بیرون و پلیس به سمت دانشجو شلیک کرده، سرکوب کرده دانشجو رو، یه سری دستگیر کرده، زندان انداخته. این بندگان خدا فکر میکنم باید همون مسیر رو بریم. مثال دیگه خدمت شما میزنم، من چند روز پیشم در تلویزیون دیدم، تلویزیون عرض کردم، نمیدونم دیدید یا نه. ببینید یه زمانی که شهر توکیو، الان به نظر من البته حالا من شاید اشتباه میکنم، ولی در بین شهرهای بزرگ دنیا بهترین شهر بزرگ دنیا، تمیزترین، سالمترین، امترین شهر بزرگ دنیا به باور بنده توکیوه. لاقل بقیه رو که من دیدم در این حد نیستند. حالا یه جایی هست مثلا امریکا یا امریکای لاتین که فاجعه است، شهرهای بزرگ وحشت میکنید، وحشت داره واقعا. مثلا شب شما، من یک بار در شیکاگو از یک طرف شهر به طرف دیگر رفتم، حتی یک نفر پیاده در خیابون ندیدم، حتی یک نفر. شهری که جمعیتش از تهران بیشتره، فکر میکنم حدود 9 یا 12 میلیون همچین، فکر کنم لس آنجلس 12 میلیون بود، شیکاگو 9-10 میلیون بود. یک نفر در خیابون نبود. یک چنین کشوری هم هست، یک چنین شهرهایی هم هستن. یک کشور دیگه هم کشور ژاپن هست. در کشور ژاپن، در توکیو، شما شب هم می‌دونید به شب می‌رفتید هیچ فرقی نمی‌کرد، که شهر برق می‌زنه، آب و هوای عالی. همین شهر توکیو از نظر آب و هوا کثیف‌ترین شهر دنیا بوده در 1960. آیا ما برای لازمه رسیدن به توسعه آب و هوای کثیفه؟ آیا لازمه رسیدن به توسعه ایجاد ناامنی در شهر هاست؟ آخه چه تصویر و تصور معکوسی است که ما از فرآیند توسعه داریم؟ کشورهایی که توسعه پیدا کردند بر این قبیل مشکلات فائق آمدند، کشورهایی که توسعه پیدا نکردند بر این مشکلات فائق نیومدند. الان در آمریکای لاتین بسیاری از کشورها هستند که جرم و جنایت و قتل در این کشورها آزاده. یا مثلا کشوری هست، کشور آفریقای جنوبی، یکی از زیباترین، یکی از خوش آب و هواترین کشورهای دنیاست، منتها تقریبا در این کشور تجاوز آزاده، اونجا قتل و غارت آزاده، اینجا تجاوز آزاده. دقیق فرمودید کشورهایی که پیشرفت کردن، اگر ژاپن پیشرفت کرده، اگر کره جنوبی پیشرفت کرده، بر این معضلات فائق اومدند. حالا ما میگیم که این کشورها از طریق حمایت گرایی افراطی پیشرفت کردند، ما باید حمایت گرایی افراطی داشته باشیم. خب عزیز من، این نوزاد 60 ساله‌ای صنعت خودروی شما رو هنوز داری شما پستونک دهنش می‌ذاری؟ آخه زشت ما، شرمندگی با این نظرات دموده متأسفانه. نه اینکه نظریات توسعه صنعتی مهم نیست، فقط خود من امروز جایی بودم که در مورد نظریات توسعه صنعتی خیلی صحبت کردم و توصیه کردم که این نظریات در واقع پیش گرفته بشه، مطرح بشه، اما نه به این صورتی که در کشور ما مطرح میشه، که هر نقش اقتصاددان در کشور ما توجیه رفتارهای غلط متاسفانه.
باید تغییر کنیم دیگه، یک روزی باید برسیم به تغییر. ببینید دوستان، دو تا مسئله خیلی مهم است که از اطلاعات نامتقارن به وجود میاد و این اتفاقا اون مسئله کانفلیکت آف اینترست هم اینجا مطرح هست. یعنی هم کانفلیکت آف اینترست، ترکیب کانفلیکت آف اینترست و اطلاعات نامتقارن با هم دیگه باعث دو پدیده میشه که یکی تحت عنوان ادورس سلکشن شناخته میشه، یکی تحت عنوان مورال هزار شناخته میشه. من همیشه 7 8 تا موضوع در ذهنم هست که اگر کسی ادعا بکنه من اقتصاددان هستم، یعنی بیاد مثلا برای مصاحبه، من اینا ازش میپرسم. اگر ندونست خب ایشون واقعا صلاحیت این که به خودش رو اقتصاددان بداند ندارد. دو مورد رو الان میخوایم بگیم، دو مورد رو میخوایم خدمت شما توضیح بدیم. یکیش کژگزینی هست یا انتخاب نامطلوب هست یا انتخاب بد هست. حالا نامطلوب هم شاید نشه گفت، ادورس یعنی بد، خلاف گزینی. اصلا من فارسیشو میخواستم، لزومی نداره ما هر دو لغتو مثلا با ریشه فارسی بگیریم. به جای کژگزینی شاید میگفتیم خلاف گزینی یا خلاف پرستی. حالا پرستی، حالا اینجا میگه سلکشن دیگه، یعنی انتخاب کردن، ولی واقعا شاید این چیز حتی بهترم باشه. یعنی شما مثلا میاید در واقع در یک سیستمی رو به وجود میارید که آدم ضعیف رو میبره بالا، آدم قوی رو میاره پایین. الان یک آقای هست که من خیلی ازش انتقاد میکنم، چون ایشون در مسائل اقتصادی همیشه نظر میده، البته بجز در مسائل اقتصادی در مورد بقیه مسائل هم نظر میده. بله، در مورد همیشه نظر میده ایشون. بعد ایشون، من رفتم تحقیق کردم ببینم آخه ایشون از کجا این مسائل رو در میاره، از کجا اینا رو میگه. بعد دیدم ایشون لیسانس ادبیات انگلیسیه. پس سوال اول مطرح میشه، رابعه مکیه یکی از صوفی های بزرگ بود، یکی از زاهدان بزرگ دوران خودش بود. رابعه مکیه در بستر بیماری بود، بزرگان اهل تصوف و اهل عرفان و اینها دور ایشون جمع شدند، در بستر ایشون نشسته بودند و ایشون در حال احتضار بود و اینها مرتب بد دنیا رو میگفتند. ایشون برگشت گفت که پاشید از اینجا برید بیرون. گفتن چرا، چه شده؟ گفت اگر شما به دنیا علاقه نداشتید که اینقدر یاد دنیا رو نمی کردید. درسته ایشون داره بد دنیا رو، اینا داشتن بد دنیا رو می گفتن، ولی این نشونه علاقه شون هم بود. اگر کسی از واقعا از یک موضوع متنفر باشه اصلا اسمشو نمیاره. دقت می فرمایید. حالا مثلا بنده خدا لیسانس خواسته وارد بشه در سن 18 سالگی، رشته زبان انگلیسی رو انتخاب کرده. خب زبان روسی میتونست انتخاب کنه، زبان انگلیسی رو انتخاب کرده. حالا ادعا میکنه، مرتب ادعا میکنه، مرتب تقابل داره با دنیای پیشرفته ای که مشخص از انتخابش که یک زمانی بالاخره علاقه خیلی ویژه‌ای داشته. به هر حال، ببینید سیستم انتخاب نامطلوب، موقعیتی که در آن افراد با دانش پنهان در مورد ویژگی‌ها خود را به گونه‌ای جا می‌زنند که به افرادی با اطلاعات کمتر ضرر می‌رسانند. دقت می‌فرمایید، اینو من خیلی از ترجمه خودم خوشم اومده. افراد با دانش پنهان در مورد ویژگی‌ها، یه دانش پنهانی دارن در مورد یک سری مسائلی، در مورد خصوصیات یک جایی، یک مثلا قراردادی، یک بازاری، یک سری دانشی دارن بقیه ندارن، اینسایدر اینفورمیشن دارن، اطلاعات درونی دارن، و میان خودشون رو جوری جا میزنند که افرادی که اطلاعات کمتر دارن صدمه میخورند. دقیق میفرمایید؟ مثال میزنیم، مثلا سرمایه گذارانی که میدانن پروژه هایشان احتمال کمتری برای موفقیت دارند، بیشتر مشتاق هستند که پروژه ها رو با سرمایه های دیگران تأمین مالی کنند. چرا؟ فرضشون این است که دیگران متوجه نمیشن که این پروژه چقدر ریسک داره، میخواد پول بقیه رو بگیره، با پول بقیه ریسک کنه، اگر شکست خورد اون بقیه هزینه ها رو بپردازن، اگر پیروز شد خودش منفعت بزرگ رو کسب میکنه. کژگزینی زمانی رخ میده که شما باید در ابتدا انتخاب میکردید، دقت میفرمایید، و این انتخاب رو به درستی انجام نمیدهید چون اطلاعات کافی ندارید، انتخاب رو به درستی انجام نمیدهید. اصلا افراد اگر بدانند که این انتخابی که دارن میکنن انتخاب بد هست، اصلا انتخاب بد رو انجام نمیدهند. و به جایی میرسیم که بهش میگن market for lemons، یعنی بازار برای بدها،
جوری میشه که مثلا در بازار بجز ضعیف ها حضور ندارن، دیگه هیچ قدرتمندی در بازار نیست. مثلا جمع نخبگان تشکیل میدن، هیچ نخبه ای در اون جمع دیگه باقی نمونده. دقت میفرمایید، هیچ نخبه ای دیگه در اون جمع باقی نمونده. اینو بهش میگن ادورس سلکشن، کژگزینی. دقت میکنید، من خواستم مثلا در امور اجتماعی میتونیم بگیم سفله پروری. خب آدم سفله رو بالا می نشونند. دقت می فرمایید، این خب خیلی خیلی به اقتصاد صدمه می زنه. موارد ادورس سلکشن در اقتصاد بسیار بسیار زیاده و بسیاری از مواقع این ادورس سلکشن به خاطر شرایط بازاره و با تغییرات کوچیکی شما می تونید از ادورس سلکشن جلوگیری کنید. مثال می زنم خدمت شما. شما تا حالا شده بخواید اتومبیل یک سال کار کرده بخرید؟ فرض کنید میخواید اتومبیل یک سال کار کرده بخرید. کسی میدونه اشکالش چیه؟ بله، فروشنده مطلع تره. بعد چی؟ به همینجا خاتمه پیدا نمیکنه. آفرین. بله. نه، خریدار که خیلی بیشتره. خریدار که خیلی زیاده. دقت بفرمایید ببینید چطور هست. اتفاقا برعکس آقای ندایی، خریدار هست، فروشنده نیست. ببین، فرض کنید که ماشین یک سال کار کرده به دو دلیل به فروش میرسه. دقیق میفرمایید، یکی از که فرد ماشین رو خریده، حالا به پول احتیاج داره، ماشینش رو میفروشه. یکی این است که ماشین تصادف کرده، 6 ماه اول ماشین تصادف کرده یا که مشکل خیلی جدی پیدا کرده. خریدار خبر نداره، فروشنده خبر داره. خب خریدار که نمیتونه بفهمه که آقا این ماشین مشکل خیلی جدی داره یا نداره. خریدار میگه 50% این ماشین خیلی خوبیه، یعنی نسبت به ماشین نو مثلا باید قیمتش 5% کمتر باشه. 50% نسبت به ماشین نو قیمتش باید 25% کمتر باشه، یا 30% یا مثلا 35% کمتر باشه. باید خیلی کمتر از ماشین نو باشه. مثلا 35% بگذارید. خب این 35% رو میاد با 5% جمع میکنه، تقسیم بر 2 میکنه، به این نتیجه میرسه که در بازار حاضر نیست بیشتر از 20% تخفیف رو کمتر از 20% تخفیف رو حاضر نیست پرداخت کنه. یعنی اگر ماشین 900 میلیون تومنه، این فرد میاد یه سری محاسبات تو ذهنش انجام میده، میگه ماشین دست دو یک سال کار کرده، اگر به جای 100 میلیون من دادی 80 میلیون من میخرم، اگر بالاتر از 80 میلیون دادی من نمیخرم. دقت فرمودید. حالا چه اتفاق میفته؟ حالا اون فردی که ماشینش واقعا 95 میلیون میارزیده، حاضر نیست با قیمت 80 میلیونی اصلا ماشینش رو عرضه کنه. دقت فرمودید؟ پس اون که ضرر میکنه، ماشینش میخواسته بفروشه دیگه نمیفروشه. اون که از بازار خارج شد، رفت بیرون. در بازار چه کسی میمونه دوستان؟ فقط تصادفی ها میمونه. تصادفی ها چقدر باید قیمتشون پایین تر باشه؟ تصادفی ها قرار بود 35% قیمتشون پایین تر بمونه، ولی در بازار چقدر داره قیمت میخوره تصادفی؟ 20%. والی کرد 20% دیگه. خب اینجا چه کسی زیان کرده، چه کسی نفع کرده در این بازی؟ خریدار زیان کرده، چون به جای 20% به جای 35% تخفیف، 20% تخفیف در واقع پذیرفته. 80% بها رو پرداخت کرده، در حالی که باید 65% بها رو پرداخت میکرد. خریدار قطعا ضرر کرده. دیگه کی ضرر کرده؟ احسنت، فروشنده ماشین سالم ضرر کرده. چه کسی به شدت سود کرده؟ احسنت، خب دو نفر متخصص میان به شما مراجعه میکنن، یکیشون واقعا اقتصاددانه، یکیشون هیچ جالیش نیست. دقیق میفرمه، شما میخواد به اینا حق مشاوره بدید، میگید اونی که هیچ جالیش نیست که من صفر به حق مشاوره میدم، اونی که خیلی حالیشه
من حاضرم برای 1 ساعت 10 میلیون تومن بهش حق مشاوره بدم. چرا؟ برای اینکه مثلا وضعیت من رو تغییر میده، ولی نمیتونم تعیین کنم که کی حالیشه کی حالیش نیست. چیکار میکنم؟ میانگین میگیرم دیگه، بینابین. در حالت 5 میلیون به نظر شما چه کسی وارد میشه، وارد این بازار میشه؟ بله. بعد شما میگید که این اقتصاددونا چرا همشون همین شکلی هن؟ چرا این ماشینا همشون خراب این باشه که تو بازار میان؟ جریان چیه؟ درد میفرمایید؟ خب نکته دیگه کژمنشیه یا مخاطرات اخلاقی یا خطر اخلاقی. کژمنشی یعنی وضعیتی که از دانش پنهان در مورد اعمال ناشی می شود و زمانی رخ می دهد که عوامل تحت نظارت ناکامل به روش های نادرست یا نامناسب عمل می کنند. ببینید، شما نمیتونید، شما یه قراردادی بستید، اون مال قبل از قرارداد بستن بود که شما انتخاب درست نمیتونید انجام بدید به خاطر شرایط بازار. راهکار چیه؟ راهکار این است که یک فردی که واقعا اقتصاد بلد هست و اقتصاد دونا رو میشناسه بیاد به اینها نمره بده، بگه آقای مهندس فلانی که ادعای اقتصاد میکنه 1 درس اقتصاد هم پاس نکرده، به عنوان بهترین اقتصاددان ایران شناخته میشه، ایشون نمرش هست مثلا 5 از 100. آقای فلانی مثلا 30 تا درس اقتصاد پاس کرده، نمرش مثلا 90 از 100ه. فقط فرمان بیاد یک فرد متبحر این وسط بیاد، یا در مورد اتومبیل همینطوره، یک جایی باشه بری ماشین رو نشون بده، بده بگه تصادفی هست یا نیست، تخصص داشته باشه. این نوع تخصص ها در اقتصاد بسیار راهگشاست. اون مال قبل از خرید، قبل از ورود به قرار داده. یه زمانی شما وارد قرارداد میشید، رفتار تغییر میکنه. مثلا ماشین رو بیمه میکنی، از وقتی بیمه میکنی دیگه مراعات نمیکنی، احتیاط نمیکنی. اینو بهش میگن مورال هازارد، یعنی کژمنشی. اونجا کژگزینی بود، یعنی قبل از اینکه میخواستی انتخاب بکنی انتخاب درست انجام نمیدادی. اینجا منش اشکال داره، منش فرد اشکال داره. چرا؟ چون سیستم نمیتونه به طور کامل نظارت کنه. شما وام میدید، ولی وام بانک کار نداره، وام کجا میره دیگه؟ خب وام میده برای طرح نمیدونم حمایت از تولید، شما میبینید این وام وارد بازار ارز شد. چرا این اتفاق میفته؟ چون نظارت ناکامل هست، نظارت کامل نمیتونه صورت بگیره. مثال کارآفرینی که پول دیگران رو سرمایه گذاری میکنن آنقدر محتاط نیستن که گویی سرمایه خود را سرمایه گذاری میکنن. حالا من واقعاً من برعکسم. من روز شنبه این هفته یک سری سبد دستم بوده، من سبد این دوستان رو، من میخواستم سرمایه گذاری خودم رو تغییر بدم، سبد این دوستان رو تغییر دادم، فرصت به مال خودم نرسیده تا امروزم نرسید. دقت فرمودید؟ حالا بعضی هم اینطوری پیدا میشن، ولی اکثرا اینطورن که سرمایه گذاری خودشون براشون خیلی مهمه، سرمایه گذاری دیگران رو در اولویت بعدی قرار میدهند. خب سیستم مالی به کاهش آثار اطلاعات نامتقارن کمک میکند. پس سیستم مالی نقش بسیار مهمی در اقتصاد بازی میکنه. مثلا بانک ها، البته باید این کارو بکنه، خیلی وقت انجام نمیدن. مثلا بانک ها با غربالگری وام گیرندگان برای ویژگی های مخفی نامطلوب که پسنداز کنندگان ممکن است تشخیص ندهند، انتخاب نامطلوب را برطرف میکنند. این نقش بانک، نقش مهم بانک در جامعه. حالا اگر شما یک جامعه ای دارید که بانک از این نقشش عدول میکنه، اون رو دیگه نمیشه گذاشت اسمش، نمیشه گذاشت بانک، اون یه چیز دیگه است بجز بانک. حالا هرچی هست ما کار نداریم، ولی بجز بانک اون یه مسئله دیگه است. بانک وظیفه‌اش اینه که غربالگری انجام بده، خوب و بد رو از هم تشخیص بده. بانک ها با محدود کردن نحوه مصرف وام، همین خدمت عرض کردم، یا نظارت بر وام گیرندگان، مخاطرات اخلاقی را سامان میدهند یا کژمنشی را سامان میدهند. پس بانک ها هم در زمینه کژگزینی و هم در زمینه کژمنشی در واقع امین سپردگزار هستند، در واقع وکیل سپردگزار هستند. پس نقش بسیار مهمی در واقع اقتصاد ایفا میکنند. نکته چهارمی که سیستم مالی انجام میده تقویت رشد اقتصادیه. در مدل سولو یک نوع سرمایه وجود داشت، ما فقط میگفتیم سرمایه کپیتال، ولی در واقع در دنیای واقع انواع و اقسام سرمایه ها ما داریم. سرمایه اجتماعی، سرمایه انسانی، سرمایه طبیعی، سرمایه فیزیکی، همه این سرمایه ها هستند. شرکت هایی که پروژه های سرمایه گذاری پرسود دارند نسبت به شرکت هایی که پروژه های کمتر مطلوب دارند مایل به پرداخت نرخ های بهره بالاتر برای جذب سرمایه هستند. حالا نرخ های بهره بالاتر رو میتونید نرخ سود بالاتر هم در نظر بگیرید. سیستم مالی به هدایت وجوه به پروژه هایی با
بازده با بالاترین بازده مورد انتظار نسبت به ریسکشان کمک میکنند. پس اینکه ریسک رو تشخیص بدیم، بازده رو تشخیص بدیم، منابع رو به سمت بالاترین بازده ببریم خیلی خیلی مهمه. اینکه در سیستم مالی ایران میگن فقط بانک‌ها وظیفه‌شون این هست، شاید 60 تا 70 درصد کل تأمین سرمایه که تأمین مالی که بانک‌ها در ایران انجام میدهند به سرمایه در گردش شرکت‌های تولیدی داره اختصاص پیدا می‌کنه. چرا باید اینطور باشه؟ اگر بخش خدمات داره بیشتر سود میده و ریسکش کمتره، چرا نظام بانکی میره بخش تولید کمک میکنه؟ ببینید اینها دقیقاً در تعارض با نظریاتی است که امروز در کشور ما داره مطرح میشه. من نمیگم به تولید وام داده نشه، به تولیدی وام داده بشه که بالاترین بازدهی و کمترین ریسک رو داره، نه به هر تولیدی. دولت با ایجاد نهادهای حقوقی با کیفیت، این خیلی مهمه. نهادسازی وظیفه دولته. چه نهادسازی؟ دو نوع نهادسازی، دو نوع نهاد رو اینجا کتاب عنوان میکنه که به تسهیل این عملکرد کمک میکنند. یعنی به تسهیل شناخت سرمایه گذاری خوب، کاهش ریسک های سرمایه گذاری کمک میکنه. یکی پیگرد تقلب هاست. پیگرد تقلب برای کاهش مخاطرات اخلاقی. اگر کسانی که دزدی میکنن، اختلاس میکنن، اینا دستگیر بشن، مخاطرات اخلاقی یا کژمنشی کاهش پیدا میکنه. دیگه اجرای الزامات افشا هست. شفافیت. حالا جالبه که شفافیت یک نهاد شفافیت بوده، الان در کمال عدم شفافیت یک لیستی از 100 فرد رو که نزدیک به خودشون بودن تعیین کردن که اینها، فقط اینها میتوانند در بانک ها پست بپذیرند. شما اگر شفاف بودید باید اینو افشا میکردید. چرا مخفی کردید؟ دقت میفرمایید این افشا خیلی مهمه، چون افشا باعث میشه که کژگزینی کاهش پیدا کنه، ادورس سلکشن کاهش پیدا کنه. پس نقش حاکمیت، به خصوص پلیس، به خصوص نیروهای نظارتی، به خصوص قوه قضاییه، در این مسئله فرایند رشد اقتصادی بسیار بسیار مهمه. دوستان عزیز، ما یک ساعت الان خدمت شما بودیم. ساعت چنده؟ ساعت 10:20 است. لطفاً استراحت بفرمایید، 10 دقیقه استراحت بفرمایید، من یه رو استراحت بفرمایید، 10:35 من در خدمت شما خواهم بود و انشالله ببینیم میرسیم این فصل رو انشالله امشب به اتمام برسونیم. تا نیمه دوم کلاس، خدا نگهدار شما. به نام خدا. نیمه دوم کلاس درس اقتصاد کلان رو با هم دیگه ادامه میدیم. فرض کنید سیستم مالی قادر به انجام وظیفه هدایت وجوه از پسنداز کنندگان به وام گیرندگان نیست. 2 دقیقه وقت بگذارید و به دو یا سه پیامد خاص فکر کنید و آنها را یادداشت کنید. خب دوستان، شما انجام بدید، 2 دقیقه فرصت دارید. البته شروع شده، الان 1.5 دقیقه فرصت دارید که ما در خدمتون هستیم با پاسخ‌ها. لطفاً اینتر رو نزنید تا وقتی که اعلام می‌کنم. اگر که سیستم تخصیص منابع به درستی عمل نکند چه اتفاقی در اقتصاد می‌افته؟ دوستان عزیز لطفاً اینتر بزنید. بسیار. گفتن نرخ بهره واقعی به اندازه‌ای رشد می‌کند که اکثراً ترجیح دهن سرمایه خود را به بانک بسپارند و یا اینکه خروج سرمایه از کشور رخ میدن. بله، اون دومیش که خیلی واضحه، خروج سرمایه رخ میده. اگر تخصیص بهینه منابع هم صورت نگیره، یا ریسک بالاست یا بازده پایینه، سرمایه گذاران ریسک بالاتر طلب خواهند کرد. وقتی ریسک های اقتصاد خیلی بالا است، نرخ بهره تعادلی واقعی افزایش پیدا میکنه. همین یک مانعی برای سرمایه گذاری مجددا به وجود میاره. حالا آقای میرزایی نوشتن چی وجوه داریم؟ گزینش وام گیرندگان بر اساس سلیقه یاران خواهد بود. درسته، ممکن است بسیاری از محل‌های سرمایه‌گذاری مناسب مورد غفلت قرار گیرد. درسته، در نهایت بازدهی مناسب وجود نخواهد داشت. خب بازدهی مناسب وجوه نخواهیم داشت. بله، اگر بازدهی نداشته باشیم، آقای نجفی به درستی نتیجه گیری کردن، کاهش رشد اقتصادی و سرمایه‌گذاری و رکود و تورم. بله، کاملا درسته. شما به اون در واقع مدینه فاضله‌ای که اقتصاددانان به شما ارائه میدهند نمیرسید اگر که تخصیص منابع به درستی صورت نگیره. بنابراین لیترچر بزرگی، ادبیات بزرگی در علم اقتصاد وجود داره که نشون میده که توسعه مالی مقدمه بر توسعه اقتصادی است. اگر شما میخواید اقتصادتون توسعه پیدا کنه، اول باید بانکاتون توسعه پیدا کنن، باید بانکاتون پیشرفت کنند.
همه آنچه در کشور ما رخ داد، تورم و فساد و زیرمیزی و رکود و افزایش نرخ بهره واقعی، کاملا درست آقای کیخا. افزایش نابرابری، کاهش تولید طبیعی، عدم تخصیص بهینه منابع، کاملا درسته. کاهش سرمایه گذاری، افزایش ریسک های سیستمی، افزایش مشکلات غذایی. بله بله احسنت احسنت، این مشکلات غذایی چیز جدیدی بود. ریسک هم آقای باختر بقیه دوستان بعد اشاره میکردن به ریسک، هدر رفتن منابع در اثر هزینه. احسنت بر آقای نوروزی. بله آقای نوروزی هم مسئله خیلی جدیدی رو اشاره کردن که ترانزکشن کاست بالا، اگر که سیستم در واقع فاینانشال اینترمدیری یا واسطه گری مالی به خوبی عمل نکنه، هزینه تراکنش به شدت افزایش پیدا میکنه، همین هزینه های سنگینی رو به طور دائمی به اقتصاد تحمیل میکنه. خب خیلی خوب بود. خب دوستان عزیز، ما میخوایم به بحران های مالی بپردازیم. ببینید میگه common features of financial crises. ببینید crisis میشه یه دونه بحران، crisis میشه بحران های مالی. میگیم ویژگی های مشترک بحران های مالی، چه چیزایی در بحران مالی ما دیدیم که همه و همیشه اتفاق افتاده؟ اولیش asset price booms and busts، همین وضعیت که الان در ایران داریم. قیمت مسکن رو دیدید؟ شاخص بورس رو دیدید؟ قیمت دلار رو دیدید؟ قیمت طلا رو دیدید؟ همه اینها در واقع دارایی ها هستن، asset class هستن. asset price یعنی قیمت این دارایی ها بالا و پایین میره به شدت، به شدت رشد میکنه و بعدش هم به سرعت سقوط میکنه. بحران های مالی اغلب به دنبال دوره ای از خوشبینی و حباب سفته بازی قیمتی دارایی ها رخ میدهند. دقت فرمودید؟ خب خیلی جالبه. یعنی اگر که شما زمانی که مردم خیلی خوشحالند و خوشبینن، مثل سال گذشته هر چه تحریم می اومد مردم خوشحالتر بودن، میگفتی چرا؟ میگفت بورس داره میره بالا، من دیروز هیچی نداشتم امروز کلی پول به دست آوردم. میگفت این پول دائمی نیست، اگر میتونی حفظ سود کن، سیو سود کن، ولی انجام نمیدادن. طمع به دنبال طمع بالاتر بودن، در نهایت هیچی گیر افراد نیامد. همین امروز ما میگیم که در بازار کریپتو، در بازار رمز ارز حباب تشکیل شده، نمیگیم که در از بازار رمز ارز خارج بشید. عرضمون این هست که سیف حفظ سود کنید، 10% هر ماه خارج کنید، برید در بازارهای دیگه سرمایه گذاری کنید، از زندگیتون لذت ببرید، سرمایه گذاری در خودتون بکنید، تحصیل بیاموزید، آموزش ببینید، دقت بکنید، اینو بفروشید، خونه بخرید، کسب و کار راه بندازید. 10% هر ماه بفروشید وقتی که میدونید حباب قیمتی داره شکل میگیره. مسئله حباب های سفته بازی، مشکل اصلی چه حباب های سوداگری، مسئله اصلیش این است که تا وقتی که این حباب نترکیده افراد قانع نمیشوند که در حباب هستند. مثل سال پیش که ما هرچه در مورد بازار سهام عرض میکردیم که این بازار حباب داره، اگر دوستان خاطرشون باشه، اصلا کسی نمیشنید سخن بنده رو، درسته؟ نمیدونم دوستان دیده بودند و خیلی از افراد ادعا کردن بعدن، گفتن که فلانی اصلا نگفته بوده، در حالی که من بارها و بارها در تمام در اینستاگرام، در توییتر، در تلگرام نوشتم به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. بنده کاملا هشدار دادم، گفتم وضعیت وضعیت خوبی نیست، منتها بنا بر تخریب بازار بنده نداشتم. بالاخره اونی که صدای بنده رو میشنید و اعتماد داشت خارج میشد. الان هم خدمت شما عرض میکنم بازار کریپتو در یک سال آینده حبابش بزرگ و بزرگتر خواهد شد. حباب مثل دقیقاً مثل حبابه، یعنی مثل همون بادکنکه. این که شما وقتی یه بادکنک رو باد میکنی کی میترکه، هیچ کس نمیتونه بگه، قبول دارید؟ از یک جایی شکافی در این پوسته ایجاد میشه. اینکه اون زمانی که شکاف ایجاد میشه کجاست و کی هست معلوم نیست. یه وقتی شما دارید بادکنک رو باد میکنید، مثلا 5 سانت بادکنک رشد کرده بعد میترکه، یه وقت دیگه 50 سانت بادکنک رشد میکنه و نمیترکه. حالا شما بیاید از اقتصاددان بپرسید که چرا مثلا یک حبابی مثلا 2 سال طول کشیده، حباب دیگری 6 ماه طول کشیده، ما جوابی نداریم بدیم. ما میدونیم که این بادکنک بالاخره یک جایی میترکه. بله بله، اصلا خاصیت حباب اینه که نظر کارشناسان دیگه عیار نداره در حباب ها، چه در سقف چه در کف. یعنی من اعلام کردم 6 ماه پیش اعلام کردم که سقوط بورس تموم شد. خب این مقدار رفت بالا، با بورس بازی شد، آوردنش پایین متاسفانه. حالا هم مسئله اوراق حراسی بود، هم مسائل دیگه بود، بالاخره اومد پایین. ولی برداشت بنده این چیه؟ برداشت بنده اینه که الان داره در بورس حباب منفی شکل میگیره، یعنی سقف و الان در کف قرار داره.
دقیق میفهمم. نظر من هیچ فرقی نکرده. هم پارسال نظرم این بود که در سقف بودیم، الان هم نظرم این هست که در کف هستیم. خب در بحران 2008-2009 دارایی مهم مسکن بود. قیمت مسکن تا سال 2006 افزایش یافت و سپس تا سال 2009 30% کاهش یافت. باز این 30% کاهش نسبت به افزایشی که یافته بود چیزی نبود. یعنی اونایی که خونه رو خریدند و نگه داشتن اتفاقا سود بردند. دقیق میفرمایید، از وقتی که شما میگه زندگی، وقتی کلوزآپ به زندگی نگاه میکنی، وقتی از نزدیک به زندگی نگاه میکنی، زندگی تراژدیه، همش مملو و از تراژدیه. وقتی از دور نگاه میکنی، وقتی بیگ پیکچر رو میبینی، وقتی کل جنگل رو میبینی، زندگی همش کمدیه. الان بازارها رو شما ببینید، بازارهای دارایی، اگر در اون لحظه خاص که حباب ترکیده نگاه بکنید، ببینید مثلا 30% بازار مسکن امریکا سقوط کرده، ولی کسانی که مثلا خونه خریدن سال 2000 خونه خریدن تا سال 2015 نگه داشتن، خب سود خیلی بالایی بردن، قیمت خونهشون به شدت رشد کرده. بله، به شدت بالا رفته، بیش از حد بالا رفته بوده، بعد سقوط کرده، بعد دوباره به رشد خودش ادامه داده. نکته دوم، ورشکستگی مؤسسات مالی است. کاهش قیمت دارایی ها باعث عدم پرداخت وام های بانکی می شود. خب از حباب شروع میشه، از خوشبینی نسبت به اقتصاد، خوشبینی افراطی نسبت به اقتصاد شروع میشه، تبدیل به حباب قیمتی در بازار دارایی ها میشه، تبدیل به تسهیلات میشه. یعنی افراد به خاطر که میخوان در این بزم مشارکت داشته باشن، میرن تسهیلات از بانک ها دریافت میکنن، به طور مستقیم و غیر مستقیم این تسهیلات رو در اون بازار دارایی خاص، مثلا بازار مسکن قرار میدن. خب مسکن بیشتر رشد میکنه، ولی وقتی سقوط کرد، این وام های بانکی دیگه پرداخت نمیشه. از آنجایی که بانک ها اهرام بالایی دارن، یعنی چه اهرام بالایی دارن؟ یعنی نسبت کفایت سرمایه همیشه در بانک ها پایینه. یعنی مثلا بانک های خیلی خوب الان نسبت کفایت سرمایهشون مثلا 10 و 12، یعنی مقدار داراییاشون، مقدار مخصوصا تسهیلاتی که پرداخت میکنن 10 برابر مثلا سرمایهشونه. یعنی اگر که کل تأمین مالی بانک رو 100 در نظر بگیریم، مثلا 10ش از محل سرمایه تأمین میشه، 90ش از محل بدهی تأمین میشه. پس نسبت بدهی در بانک خیلی بالاست، اهرام بالایی دارن. نکول ها بخش بزرگی از سرمایه آنها را میبلعد و خطر ورشکستگی را افزایش میدهد. اینم باز خودم ترجمه کردم، دقت فرمودید؟ defaults greatly reduce their capital increasing the risk of insolvencies. دقت فرمودید؟ پس چون که ریسک بانک بالاست، از این جهت که نسبت سپرده به کل سرمایه خیلی بالاست، نسبت بدهی سپردهمون بدهی دیگه، نسبت های بدهی بانک هاشون خیلی بالاست، وقتی قیمت دارایی ها کاهش پیدا میکنه، بانک در معرض ورشکستگی قرار میگیره. در سالهای 2008 و 2009 بسیاری از بانک ها وام های مسکن و دارایی های با پشتوانه وام مسکن داشتند. یعنی یا وام مسکن داده بودند، یا اومده بودند یک اوراقی بر اساس وام مسکن اینها فروخته بودند. این اوراق رو در واقع افرادی که خریده بودند در معرض ریسک بازار مسکن قرار داشتند. کاهش قیمت مسکن شدیداً باعث افزایش معوقات شد. قیمت مسکن که کاهش پیدا کرد، به شدت معوقات بالا رفت و بسیاری از مؤسسات مالی به ورشکستگی سوق داد. پس بسیاری از مؤسسات ورشکست شدند. این نکته دوم در واقع مشترک در میان بحران‌های مالی بود. دوباره برمیگردیم از اول، می‌بینیم نکته اول مشترک در بحران‌های مالی این هست که دوره خوشبینی پیش میاد و رکود و رونق در قیمت دارایی‌ها شکل می‌گیره، حباب در قیمت دارایی‌ها شکل می‌گیره. نکته دوم این است که ورشکستگی در مؤسسات مالی اتفاق می‌افته. نکته سوم این است که اعتماد کاهش پیدا میکنه، falling confidence، کاهش اعتماد. ورشکستگی در برخی بانک ها اعتماد به سایر بانک ها را کاهش داده و سپرده گذاران بیمه نشده وجوه خود را خارج میکنند. بانک ها برای جایگزینی ذخایر رو به کاهش خود باید دارایی ها را بفروشند. فروش توسط بسیاری از بانک ها باعث کاهش شدید قیمت میشود که به آن فروش آتشین میگویند. دوستان عزیز، ترجمه دیگری برای فایر سیل دارید؟ وقتی که حراج میزنن به مالشون و هرچی هست میفروشن. حراج بله، ولی این مقداری متفاوته.
برای فایر سیل پیشنهاد دیگری دارید؟ که میگه آتیش زدم به مالم؟ بله، مفت فروشی. بله، کاملا درسته. خب پس ببینید مسئله اینجاست. الان داره اینجا به یک مسئله اشاره میکنه که اصلا قبلا بهش اشاره نکرده بود. دوستان عزیز، میدونید اسم این قضیه چیه؟ ببینید جمله اول بخونید. ورشکستگی در برخی بانک ها اعتماد به سایر بانک ها را کاهش داده و سپرده گذاران بیمه نشده وجوه خود را خارج میکنند. چی گفتیم؟ آها، زیر فروشی درستش بود. آقای متقی گفتند بله، زیر فروشی یعنی با قیمت ارزون فروختن. خب دوستان، جمله اولی که خوندید، ما به این جمله، به این شرایط چی میگیم؟ یه سری بانک مشکل داشتن، این بانک ها ورشکست میشن. این بانک ها که ورشکست، حالا مثلا اینا 5 تا بانک، مثلا کشور مثلا آمریکا، مثلا خاطرم نیست اون زمان شاید مثلا 100 تا بانک از میون 7-8 هزار بانک، از میون 6500 بانک مثلا 100 تا بانک از بین رفتن. حالا اینکه این 100 تا بانک از مثلا ورشکست شدن، حالا تازه تحت حمایت حکومت هم قرار داشتن، دو چیز خاصی هم اتفاق نیفتاده، تحت حمایت صندوق ضمانت سپرده قرار داشتن. بر فرض مثلا 100 از 6500، دقیق میفرمایید، یعنی یک، یعنی 2% بانک ها ورشکست میشن. میگه بقیه بانک ها با کمبود منابع مواجه میشن. چرا؟ برای اینکه سپرده گذارا پولشون رو خارج میکنن. به این وضعیت ما چی میگیم؟ مردم عادی پولشون خارج نمیکنن ها، سپرده گذارای بزرگ که منابع خیلی بزرگ در اختیار دارن. نه، سونامی بی‌اعتمادی، ترس، همه اینا هست، ولی یک نکته خاصی هست که من اینجا خدمتتون می‌نویسم. سیستمیک ریسک. دوستان، همین قبل از زنگ تفریحی که داشتید در مورد سیستماتیک ریسک صحبت کردم دیگه. سیستماتیک ریسک با سیستمیک ریسک متفاوته ها، دقت بفرمایید. سیستماتیک ریسک یعنی ریسک بازار، یعنی ریسک قابل حذف شدن نیست. دقت بفرمایید، اینو ما میگیم سیستماتیک ریسک. اما سیستمیک ریسک یعنی ریسک سیستمی. ریسک سیستمی یعنی ریسکی که به خاطر اینکه سیستم یعنی اجزا به هم متصل شدن، به خاطر ارتباط بین اجزا شما ریسک داری. دقت میکنید، اگر در یک خیابونی یک خونه آتیش بگیره، ممکنه بقیه خونه هم آتیش بگیرن. در یک آپارتمان یه دونه واحد آتیش بگیره، ممکنه بقیه هم آتیش بگیرن. چون با هم یک جا قرار دارن، ممکنه دچار سیستمیک ریسک بشوند، همه با هم بسوزن چون یکی سوخته. بعضی از بانک ها ورشکست شدن، حالا کل بانک ها با مشکل مواجه می شوند. کل بانک ها باید اقدام به فروش زیر فروشی کنند، اقدام به فروش آتشین کنند. دقت می فرمایید، اینو بهش میگن سیستمیک ریسک. بله آقای خراسانی. خب در سالهای 2008 تا 2009، سقوط برسترز و لیمن برادرز باعث کاهش اعتماد به سایر مؤسسات بزرگ شد که بسیاری از آنها به یکدیگر وابسته بودند. دقت فرمودید؟ پس اینا چون با هم دیگه مرتبط بودند، حالا اینتردیپندنت یعنی با یکدیگه وابسته بودند، چون وابسته بودند مشکل به وجود اومد. خب حالا ما میخوایم اینجا یک شاخص خیلی خوبی رو برای شما، for your information، برای اطلاع شما یک شاخص رو معرفی کنیم. FYI، the TED spread، یک نسبت شکاف TED داریم، یک عدد شکاف TED داریم. شکاف TED برداشت عمومی نسبت به ریسک اعتباری بانک‌ها را اندازه‌گیری می‌کند. ببینید، یک لغتی که خیلی مهمه در اقتصاد، لغت perception و perceive هست. دقت بفرمایید، ببینید انگلیسی شو دقت بفرمایید، نوشته the TED spread measures the perceived credit risk of banks. یعنی ببینید، یک برداشتی از ریسک جامعه داره، ممکنه واقعیت نداشته باشه ها، ولی جامعه این برداشت رو از ریسک داره. دقیق میفرمایید، این برداشتی که از ریسک داره رو ما از طریق تد اسپرد شناسایی میکنیم. تعریف شکاف تد یا تد اسپرد چیه؟ تد اسپرد مساوی است با نرخ وام های بین بانکی 3 ماهه منهای نرخ اوراق خزانه 3 ماهه. البته اشتباه نوشتم فکر کنم. آن
ممکنه که اشتباه باشه، خود کتابم اشتباه نوشته. ببینید، یعنی یک تغییر کوچیکی. تا اونجا که من خاطرم هست، تد سپرد یعنی تفاوت نرخ سپرده های بین بانکی 3 ماهه یا سپرده های لایبور، یعنی لایبور رو میام در نظر میگیریم. دقت فرمودید؟ نرخ لایبور 3 ماهه رو برای سپرده در نظر میگیره که بانک داره سود روش میده، نه بانک سود روش ازش میگیره. حالا چرا این مهمه؟ چون که تفاوت بین نرخ وام های لایبور 3 ماهه و نرخ اوراق خزانه 3 ماهه خیلی کمه، انقدر کمه که شاخصش که واحدش بیسیس پوینته یا نقطه پایه است. دقت فرمودید؟ پس به چی، با چی بیان میشه؟ با بیسیس پوینت. مثلا 100 بیسیس پوینت میشه 1%، 1 بیسیس پوینت 1 بیسیس پوینت میشه 0.01%. پس 1 نقطه پایه مساوی است با 1% 1%. تد اسپرد، اسپرد تد معمولا بین 10 تا 50 نقطه پایه است، یعنی بین 0.1 تا 0.5%. هر وقت این افزایش پیدا کنه نشون میده شرایط خطرناک شده. چرا خطرناک شده؟ مردم از بانک ها دارن فرار میکنن، از سپرده های بانکی دارن فرار میکنن و پولشون رو در اوراق قرار میدهند، چون نگران هستن که بانک ها ممکنه که دچار مشکل شده باشند یا دچار مشکل داشته باشند. در یک بحران مالی کاهش اعتماد به بانک باعث افزایش اسپرد تد می شود. دقیقا تن حالا ملاحظه بفرمایید. ببینید، اسپرد تد معمولا در سطح مثلا 10 بیسیس پوینت تا 20 بیسیس پوینت در این حدوده. اما قبل از اینکه بحران آغاز بشه یه دفعه تد اسپرد افزایش پیدا کرد. این یک پیشگویی انجام میده. این تد قبل از اینکه بحران آغاز بشه، مثل زلزله‌ای که چند لحظه قبل اول لرزه شروع میشه بعد زلزله شدید اتفاق میفته. پس ملاحظه میفرمایید که از 10 بیسیس پوینت تا حدود مثلا 20 بیسیس پوینت یا تا 50 بیسیس پوینت معمولا این تد تغییر میکنه، ولی از ژانویه 2007 شما ملاحظه میفرمایید که وضعیت بسیار بسیار زمین لرزه های سهمگینی در اقتصاد آمریکا اتفاق افتاده که در نهایت در نیمه دوم 2008 و به خصوص کوارتر چهارم 2008 شما میبینید که تا حدود 5% هم این تد اسپرد افزایش پیدا کرده بود. یعنی چی؟ یعنی بانک ها کامل مردم پولاشون از بانک ها تخلیه میکردن، میرفتن اوراق میخریدن که نرخ اوراق اتفاقا خیلی پایین بود. چرا اوراق میخریدن؟ چون نگران ورشکستگی بانک ها بودند. پس نکول های مکرر و ورشکستگی گرفتن وام را برای سرمایه گذاران، حتی آنهایی که اعتبار خوب و پروژه های پرسود دارند، دشوار می کند. این یکی دیگر از بله آقای جعفری درست می پرنم. میگن در دوران کرونا تا 1.5% افزایش پیدا کرد. اتفاقا من میخواستم اینو برای شما نشون بدم. خب ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز، تد اسپرد رو ملاحظه بفرمایید. بله، خب ما اینو میریم مکس میرسونیم. بسیار خب، ملاحظه بفرمایید. ببینید که مثلا در سال 1987 یک بار مثلا این تا سطح 2.79 بالا رفته و بعد در سال 2008 2000 ببینید الان دقیقا تاریخو به دست میاریم. بله، تا 3.15 مثلا اینجا نشون میده، البته ماهانه است، اگر مثلا به صورت روزانه نشون میداد تا 5% هم افزایش پیدا کرده. در سپتامبر 2008 به طور متوسط به حدود 4% رسیده و بعد در سال 2012 دوباره بالا میره، منتها به حد 0.5% میرسه. ببینید، بین 0.1%، بین مثلا 17%، 0.13%، ملاحظه فرمایید اینجا هم پایین ترین مقادیری که داریم مثلا بالای 0.1% میره. حد اکثر در دوران کرونا به 1.34 رسیده. بسیار خب، ادوین زحمت بکشن اسلایدو بیارن یا سریعتر ادامه بدیم. پس تد اسپرد خیلی خیلی معیار خوبی است. مثل ییلد کرو تفاوت نرخ کوتاه مدت و بلند مدت رو نشون میده، تد اسپرد تفاوت کیفیت دو نوع از وام ها رو نشون میده. حالا شما میتونید بین مثلا وام های مختلف با کیفیت مختلف در نظر بگیرید. مثلا تفاوت وام های با مثلا
با رتبه تریپل بی رو در نظر بگیرید، با وام های مثلا تریپل سی در نظر بگیرید، تفاوت اینا رو ببینید که چجوری رشد میکنه در دوران بحران، اون هم رشد خواهد کرد. خب ببینید کردیت کرانچ، کردیت کرانچ مسئله دیگری است، نکول های مکرر و ورشکستگی گرفتن وام را برای سرمایه گذاران. این یعنی فروپاشی اعتباری، یعنی اعتبار کسی به کسی نمیده، وام کسی به کسی نمیده. در سالهای 2008-2009 بانک ها به شدت وامدهی به مصرف کنندگان را برای خرید خانه و به مشاغل برای گسترش عملیات یا خرید موجودی کالا کاهش دادند. بعد کلن وام هایی که میدادند کلن کاهش پیدا کرد. بسیار خوب، این هم یکی دیگه از خصوصیات بحران بود. پس وام هم کسی به کسی نمیده دیگه، وام قحطی میشه، قحطی وام میشه، همه چی خیلی ارزونه، زمین ارزونه، سهام ارزونه، همه چی ارزونه، ولی کسی قدرت خرید نداره. چرا قدرت خرید نداره؟ هم داراییاش ارزشش از دست داده، همین که وام نمیدن. دقت فرمودید؟ حالا آقای متقی داره چیز میکنه، داره پیش بینی بحران میکنه در چین، در مورد اورگراند داره صحبت میکنه. بله بله آقای متقی، ممکنه ممکنه، ولی من احتمالشو خیلی بالا نمیدونم، با اینکه افراد مطلع احتمال رو بالا میدونن. ما تا حالا دیدیم که چین با سیاست مشت آهنین معمولا با بحران مقابله میکنه، با بحران اقتصادی، و جلوشو میگیره، دقت میکنه، نمیذاره خیلی رشد بکنه، هرچند اندازه بحران اینجور که گفته میشه خیلی بزرگه. من اتفاقا خودم میخواستم یک سری مطالعاتی داشته باشم تا ببینم تأثیر این بحران در نهایت به کجا خواهد رسید. با اعتبار کمتر در دسترس افراد، مخارج مصرف کنندگان با اعتبار کمتر در دسترس افراد، وقتی اعتبار بنز کافی نداره، وقتی کریدیت کرانچ میشه، مصرف کنندگان و مشاغل مخارج خودشون کاهش میدن، پس تقاضای کل کاهش پیدا میکنه، پس تولید کاهش پیدا میکنه، پس بیکاری افزایش پیدا میکنه. در سال 2008-2009 بیکاری به بالای 10% رسیده و مدت ها بعد از بحران هم باقی مانده. پس یکی دیگه از خصوصیات در واقع بحران های مالی رکود اقتصادی است. و مسئله احتمالاً آخر دور باطل است، A vicious circle. vicious یعنی شیطانی، باطل، سیرکل یعنی چرخه، یک چرخه شیطانی، یک دور باطل صورت میگیره. چطور؟ رکود باعث کاهش سود میشه، ارزش دارایی ها باز کاهش پیدا میکنه، درآمد خانوارها کاهش پیدا میکنه، همه اینها با هم دیگه اتفاق میفته، هم سوداوری کاهش پیدا میکنه، هم ارزش دارایی ها کاهش پیدا میکنه، هم درآمد خانوارها، که باعث افزایش نکول میشه، افراد ورشکست میشن، استرس بر مؤسسات مالی حاکم میشه، مشکلات سیستم مالی و رکود اقتصادی یکدیگر را تقویت میکنند. پس ما دو تا مسئله داریم، یکی سیستم مالی، یکی اقتصاد. سیستم مالی که سقوط میکنه اقتصاد سقوط میکنه، اقتصاد که سقوط میکنه سیستم مالی سقوط میکنه. این چرخه باطلی است که مرتب وضع بدتر و بدتر و بدتر میشه، جلوشو نگیری کامل میتونه اقتصاد از بین ببره، پس باید جلوشو گرفت. این برداشت اقتصاددانان. برخی از اقتصاددانان به طور مشخص اتریشی ها معتقدن که ولش کنید، بازار خودش در نهایت به تعادل میرسه. تجربه گریت دیپریشن یا سقوط بزرگی که در سال 1929 اتفاق افتاد نشون میده که بازار در این شرایط دیگه به تعادل نمیرسد. در سالهای 2008-2009 این دور باطل آشکار بود و بیم آن میرفت که اقتصاد از کنترل خارج شود. خب اینجا ملاحظه بفرمایید، ببینید از سقوط قیمت دارایی ها شروع میشه. اگر بانک ها مجبور به فروش دارایی ها نشن، ببینید آقای جعفری، هر جا این سیکل قطع بشه بحران متوقف میشه، ولی بحران وقتی شکل میگیره که کسی یارای مقاومت در مقابل این سیل رو نداره. ما میگیم سیل اومده، نه تو ایران هنوز اون شرایط شکل نگرفته، تو ایران ما بحران تورم داریم، نه بحران رکود و کردیت کرانچ، دقیقاً برعکسه. دقت میفرمایید؟ ما ممکنه اگر جلوی تورم رو بگیریم بعداً با این بحران ها مواجه بشیم، ولی الان نه. خب ببینید، از سقوط قیمت دارایی ها شروع میشه که اون سقوط قیمت دارایی ها به دلیل یک دوره رونق شدیده. دارایی ها که سقوط میکنه، وثائق بانکی در واقع قیمت ارزش سقوط میکنه، نکول بالا میره، برخی از مؤسسات مالی ورشکست میشن. وقتی برخی از مؤسسات مالی ورشکست شدن، بقیه مؤسسات مالی هم دچار کاهش اعتماد میشن، مردم اعتمادشون رو به کل مؤسسات مالی از دست میدهند. وقتی هیچ کس به دیگری اعتماد نداشت، فروپاشی اعتباری اتفاق میفته، وام ها مجبورن که وامدهی رو کاهش بدهند.
وقتی وامدهی کاهش پیدا کرد، رکود اقتصادی به وجود میاد ناشی از کاهش تقاضای کل. همه اینها باعث یک ویشه سیرکل میشه. رکود اقتصادی باز هم منجر به این میشه که برخی دیگر از مؤسسات مالی منجر ورشکست بشوند و هم منجر به سقوط قیمت دارایی ها مثل قیمت مسکن و قیمت سهام خواهد شد. سوال اینه که در سال 2008 چه کسی مقصر بوده؟ پاسخ اینه که همه مقصر بودن. همه آنها احتمالاً سزاوار سرزنش هستند. اولیش فدرال رزرو که نظارت کامل نکرده. این یکی از دلایل فروپاشی اعتباری این بوده که نه فقط البته نظارت وظیفه فدرال رزرو نبود، وظیفه تنظیمگرانی مثل FDIC بوده یا وظیفه SEC بود. فدرال رزرو قبل از بحران مدت‌ها نرخ بهره رو خیلی پایین نگه داشت. این که نرخ بهره رو خیلی پایین نگه داشت باعث اون شرایط آرمانی و بهشت برینی شد که واقعیت نداشت. باعث یک خوشبینی زیاد در اقتصاد شد که به افزایش قیمت مسکن انجامید. بعدم حالا فدرال رزرو ببخشید یه غلطی فدرال رزرو کرد. چرا خریداران مسکن رفتن خونه خریدن؟ آیا نمیدونستن که بعد از یه مدتی متوقف میشه، این بزم تا ابد ادامه نداره؟ پس خریداران مسکن هم مقصر بودند. بعد دلالان وام مسکن بودند. اونهایی که وام مسکن میدادن اینها اصلا توجه به ریسکا نداشتند و فقط تلاش این بود که وام مسکن بیشتری رو به فروش برسونند و در واقع بونس خودشون رو، پاداش خودشون رو دریافت کنند. مسئله بعدی بانک‌های سرمایه‌گذاری بودند که این بانک‌های سرمایه‌گذاری اوراق مبتنی بر وام مسکن رو منتشر کردند، در اختیار عموم قرار دادند، خودشون هم خریداری کردند و حتی به بانک‌ها و مؤسسات در واقع بازنشستگی فروختند. پس اینها هم مقصر بودند. اینها ریسک رو درست شناسایی نکرده بودند. اینها درست در واقع محاسبات انجام نداده بودند. نه فقط اینها، که آژانس‌های رتبه سنجی هم رتبه‌هایی دادند که اصلا کاملا نامعقول بوده. چرا این کارو کردن؟ به خاطر کانفلیکت آف اینترست، به خاطر تعارض منافع. چرا؟ برای اینکه اگر رتبه اعتباری خوب به این اوراق نمیدادند، در واقع اون اوراق هم دیگه به این شرکت ها، به این آژانس ها مراجعه نمی کردند و سودشون از دست میدادند. نکته بعدی چیست؟ تنظیمگران، یعنی مثل FDIC عرض کردم خدمتتون، مثل SEC، اینها باید نظارت میکردن. متاسفانه نظارتی هم انجام نشده. مسئله بعدی سیاستگزاران دولتی بودند که دولت قرار بوده که پالیسی میکینگ انجام بده، قرار بوده سیاستگزاری بکنه، قرار بوده نظارت بکنه. در هیچ مورد از اینها متاسفانه اون زمان نظارتی صورت نگرفت. البته بعداً سیاست‌های دولت آمریکا حداقل یا اون نظام مالی اونجا تغییر کرد، ولی متاسفانه در کشور ما هنوز این تغییرات رو اعمال نکردیم در اقتصادمون. اگر مشکل تورم برطرف بشه، تازه مشکل بحران‌های مالی شروع میشه و سر باز میکنه، چون شفافیت به باز شدن دمل‌های چرکین سیاست‌گذاری در اقتصاد هر کشوری خواهد انجامید. در صورت بروز بحران مالی دولت چه باید بکند؟ آیا دولت میتواند از بحران‌های مالی جلوگیری کند؟ 2 دقیقه وقت دارید دوستان. البته من دیگه 2 دقیقه وقت نمیدم، 1 دقیقه وقت میدم. بنویسید لطفاً. دولت چه کار باید بکنه؟ آیا میتونه جلوگیری کنه؟ احسنت. آقای جعفری نوشتن قطع چرخه، ابزارهای مالی و پولی و نظارت و افشا. بله، نظارت بکنه، افشا بکنه، از ابزارهای پولی و مالی هم استفاده بکنه. بسیار خب. آقای کیخان نوشتن نمیتوان از بحران جلوگیری کنند و باید سیاست‌گذاری صحیح داشته باشه. از بحران میشه بحران تخفیف داد آقای کیخان. دولت وظیفه داره بحران تخفیف بده. بازم این همون عرضی بود که من داشتم، یعنی مثلا مکتب اتریش معتقدن که اصلا دولت نباید دخالت بکنه، نباید اصلا جلوی بحران رو بگیره اگه بحران به وجود آمد. معمولا بحران ها به خاطر ریشه بحران ها معمولا سیاست گذاری نادرستی است که دولت انجام میده. ریشه بحران معمولا اونجاست. سیاست گذاری بودجه پولی، باریکلا آقای میرزایی، سیاست گذاری پولی بودجه پولی، وای آقای فضل‌الله نوشتن افزایش نرخ بهره. خب افزایش نرخ بهره که بحران رو به شدت تشدید میکنه آقای فضل‌الله، یعنی باید نرخ بهره رو به صفر رسونن. خرید ریسک، بله، به یک عبارتی دارایی های ریسکی رو دولت خریداری کنه. بله آقای کمالزاده گفتن کاهش مالیات ها. بله خب سیاست بودجه‌ای بساطی باید در پیش بگیرن، مالیات رو باید کاهش بدن، بعد از اون طرف باید هزینه های دولت رو افزایش بدن، از اون طرف باید سیاست پولی انبساطی بانک مرکزی در پیش بگیره. به کینزیان کراس می انجام این سیاست ها. کینزیان کراس که یادتون هست که باعث ضریب فزاینده کینزی می شد
و این باعث میشه که اقتصاد کم کم در واقع آثار منفی و اون چرخه معیوب و چرخه باطل متوقف بشه. بله بسیار خوب. بانک مرکزی میتواند عرضه پول را برای کاهش نرخ بهره، دقت بفرمایید آقای فضل، کاهش نرخ بهره نه افزایش نرخ بهره، و تشویق هزینه ها گسترش دهد. تشویق هزینه کی؟ تشویق هزینه های هم بخش خصوصی هم بخش دولتی، همه رو میتونه در واقع بانک مرکزی با کاهش نرخ بهره همه این هزینه ها رو ترغیب میکنه، تحریک میکنه. فدرال رزرو تا 12/2008 تا ماه دسامبر 2008 نرخ وجوه سیاستی را تقریبا به صفر کاهش داد، اما این کافی نبود که به تله نقدینگی رسید. و دوستان وقتی به تله نقدینگی رسید فدرال رزرو چه کار کرد؟ خاطرتون هست؟ کیوی انجام داد، تسهیل مقداری انجام داد. دقیق میفرمایید؟ بسیار خوب. پس یک قسمت بانک مرکزی است. در مورد بانک مرکزی صحبت کردیم، سیاست گذاری پولی باید انبساطی باشه. نکته بعدی نقش دولت هست. خب دولت چه کار کنه؟ دولت هم سیاست انبساطی بودجه در پیش بگیره، سیاست مالی و متعارف در پیش بگیره. دولت میتواند هزینه ها رو افزایش و مالیات ها رو کاهش بده. چگونه؟ سیاست گذاران مالی در سال 2008 محرکی معادل 168 میلیارد دلار و در سال 2009 محرکی معادل 787 میلیارد دلار وضع کردند. اما بدهی بزرگ و روبرشت دولت به شدت اقدامات محرک بیشتر را محدود کرد. یعنی بازم این ابزار تا قیام قیامت نمیتونه ادامه پیدا کنه، یک جایی باید متوقف بشه. بله، لندر آف لاست ریزورت میشه آخرین تسهیلات دهنده. بله، من این تیترشو ندیدم. وام دهنده آخرین راه لندر آف لاست ریزورت، یعنی وام دهنده آخرین سنگر. خیلی خوب میشه ها، آخرین سنگر چقدر خوب. اینو تو فارسی الان به ذهنم رسید. دوستان چیز دیگری دارید؟ اصطلاح دیگری برای لندر آف لاست ریزورت؟ بله، بیمه سپردار آقای خراسانی درست میفرمایید، کاهش نرخ بهره به صفر درست میفرمایید، قانون بازیابی سرمایه گذاری. بله بله، همه اینها بوده، کاملا درست میفرمایید. آخرین سرباز، حالا آخرین سنگر شاید بهتر باشه، آخرین خاکریز. وام دهنده آخرین خاکریز وام دهی، یا آخرین وام دهنده بازمانده. بله، برای آخرین تسهیلات دهنده بنده نوشتم. هجوم بانکی میتواند بحران نقدینگی ایجاد کند که در آن بانک‌های خوب نیز وجوه نقد کافی برای برآوردن برداشت‌های سپرده‌گذاران در اختیار ندارند. دقت فرمودید؟ خب هجوم بانکی، یعنی اگر وضعیت اقتصاد برسه به جایی که بانک ها مورد هجوم قرار بگیرن، مخصوصا بانک های سالم، اگر با هر بانکی مورد هجوم قرار بگیره، هر چقدر هم که وضعیت مناسب داشته باشه نمیتونه مقاومت کنه. بنابراین نقش بانک مرکزی به عنوان آخرین تسهیلات دهنده خیلی مهمه. در 2008 و 2009 نه فقط بانک مرکزی به بانک ها وام داده، بلکه به بام مؤسسات بانک های سایه‌ای هم با وام داده. بانک های سایه‌ای مؤسساتی هستند که بسیاری از وظایف بانک ها را انجام میدادن و مشکلات مشابه پیدا کردن، یعنی به همه، به خوب و بد به همه وام میداد به عنوان آخرین وام دهنده. نه فقط بانک مرکزی به بانک ها وام میداد، تزریق وجوه دولتی صورت گرفته. ببین، بانک مرکزی داره پول تزریق میکنه، دولت هم داره پول تزریق میکنه. خب دولت از بودجه عمومی به کجا پول تزریق کرده؟ برای تقویت سیستم مالی پول تزریق کرده از بودجه عمومی. اینها با هم فرق دارن، دولت و بانک مرکزی یکی نیستن. شما الان دارید مطالب خیلی دقیقی رو میخونید که همه جا در هر کتابی به شما گفته نمیشه، در هر مقاله شما پیدا نمیکنید. دولت چه کرد؟ دولت به کسانی که ضرر کردن پرداخت میکرد. مثلا صندوق بیمه سپرده فدرال یا صندوق ضمانت سپرده رو که فدرال دیپوزیت انشورنس هست، دولت تقویت کرد، دولت یه مقدار پول تزریق کرد به اون صندوق. مسئله بعدی، وام های پرخطر اعطا کرد.
مثلا چی؟ مثلا به AIG، به سیتی بانک، من خاطرم هست، به سیتی بانک وام داد، به AIG بزرگترین وام ها رو داد، شاید خاطرم نیست الان دقیقا رقم، ولی فکر کنم 80 میلیارد دلار فقط به AIG داد. سرمایه به مؤسسات بیمار تزریق کرده، تحت عنوان تارپ شناخته میشد، فکر میکنم بود تاکسیک اسید ریپرچس پروگرام. پس میومد سهامداری هم دولت کرده، ولی در سال 2012-2013 این سهام ها رو بعدم به فروش رسوند دولت. پس استفاده از بودجه عمومی برای حمایت از مؤسسات بیمار واقعا بحث برانگیز بوده، یعنی هر کسی حاضر نبوده چنین کاری بکنه. چرا؟ چون مخاطرات اخلاقی رو افزایش میداد. خب عرض کردم دولت نقش داره، سیاست گذاری بودجه انبساطی خواهیم داشت توسط دولت، و دولت حتی در سهام شرکت های بیمار هم سرمایه گذاری میکرد، ولی بسیاری از اقتصاددانان معتقد بودند که این دوچار جامعه رو دوچار مشکل خواهد کرد، به خاطر اینکه مخاطرات اخلاقی یا کجمنشی اتفاق میفته. یعنی دولت این پیام رو به شرکت های بزرگ میداد که هر وقت شما دوچار مشکل شدید، ما در خدمت شما هستیم و شما رو نجات خواهیم داد. مسئله دیگه بانک های سایه‌ای بودن، تمرکز بر بانک های سایه‌ای. دوستان عزیز، ما اینجا متوقف میکنیم، جلسه بعد انشالله این فصل رو تموم میکنیم، چیز زیادی نمونده. جلسه آینده فصل 18 رو تموم میکنیم، فصل 19 رو شروع میکنیم و انشالله شاید فصل 19 رو تموم کردیم. انشاءالله اگر بشه یا چهارشنبه یا دوشنبه هفته بعد کتاب آقای منکی رو از جلد تا جلد ما خدمت شما توضیح دادیم. ارادتمند همه عزیزان، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار شما.